دوستا اینجی نظری شله است که هر سال اینجی کیسه نظری شله داده میشه اور شما نشون میدم درو که داود آقا که اکتیو چیزا هستن بسیار در معامله مذهبی معامله باشه هر معامله باشه 10 سال کیسه داود آقا صدارتی شیعه کانفرنس هم اگنا کردن اور بسیار بهترین دور از اگنا بود دیگه کچی ریتایر کرنل سجاد صاحب هم شدن. السلام علیکم سر. و علیکم سلام. سر چی حال خوب هستین؟ الحمدلله شما خوب هستین؟ شکر خدای ٹھیک ٹھاک سر. سر کجا بور شدین امروز؟ بس در خدمت هم دوم محرم روزه است بسیار امپورتنت روزه است ای اور برای عبادات هم دیمو اینجی. صحیح. داود آقا السلام علیکم. السلام علیکم آقا جان. سر چی حال؟ خیریت این طبیعت شما خوبه؟ سر چی ممکن برای آینده لایمر شما کیسه که شیعه کانفرنس کیسه چی رنگ کار نه آیا ما امید کنی که شما واپس کیسه در شیعه کانفرنس ما شما در صدارش دیده میتونی یا نه سر؟ کاظم آقا جور باشی سلامت باشی ما خو محقق قومی بگی مذهبی بگی ما فدا کردم. جی. ما او تیم باگدوڑی شیعه کانفرنس گرفتم که قوما گواه باشه که در 2010 پیکی کلینگ یا زارا کلینگ شیعه کلینگ بود. هانستلی ما بگم کس برای صدارت شیعه کانفرنس تیار نبود که باید دیگه مرا حیات و انجمنا ما بسیار متشکر و ممنون از اون هستم که اونا خانه محمد تو یک تجربه کار آدم است تو بیانی صدارت کن چونکه اونا مرا این پیشکش کرد که ما همیش تعاون منه کرد. جی جی. دیگه ما مسلسل 3 بار جنوری شیعه کانفرنس سلیشن 3 ساله ما 3 جنوری 9 سال ما صدر شیعه کانفرنس بندم دیگه ما خو حق ادا کردم الحمدلله حالاتی شهر کویته بسیار خوب است ریاست کست ریاستی اداره الحمدلله بهخنی تمام از دش کردار کردن امروز الحمدلله ما گفته میتونم که حضرت شیعه مردم بسیار سموتلی ترول میتونم من پر پاکستان و ما انتهای مشکور ممنون هستم که بله از این مظلومیت از ما آرمی چیف صاحب کی کویتا ما کی خدمت ریکوست کردی اونا می ریکوست از ما را بالکل منوال قبول کردن که شما شهری پاکستانی هستین محب وطن شهری هستین الحمدلله حالات بسیار بهتر آلی دیگه ما امید مونم که موجوده شیعه کانفرنس اختلافات پرکست کم کنه هر دو گروپ شی اور باید که آزادانه سفر نکنه اور انجمنا سفر نکنه حیاتا کستا شکار ازی نباشه که مو قدسکی بوری قدسکی نره این جلوس امام حسین علیه السلام شیعه کانفرنس یک منتظمین یک اداره است که نار تمام تنظیم مونه مطلب نار سیٹ اپ مونه تمام چیزا دیگه یک جلوس مولای یک گرما بوگم که ضرورت از ما یگو کسر نداره این جلوس بور میشه 100 سال بور شده 1000 سال بازم بور میشه مگر ما بازم من حیث یک ذمه دار شهری قومی مذهبی ما از اداره گزارش مونم که بسیار در نظم ضبط کسته جلوس پروردر کنین تایمینگ خیال کنین اور قدی اداره سکیوریتی اداره تعاون کنین قدی موجوده شیعه کانفرنس تعاون کنین اما ترکیز پیش شما قدی قیادت شیعه کانفرنس تعاون میکنین ما امید مونم که انشالله این سال 2026 هم عاشورش که امروز 8 محرم است انشالله دای محرم جلوس بخیر خوبی بر میشه و امروز که ما این جماعت ای من توگی روड است لینک روड قدی علمدار روड است جای حاجی عباس اینا هستن برای امام مرگای کلان هستن اونا اینجی علم دارن مجلس دارن و نظر و نیاز هم دارن این المؤمنین اهل علاقه اهل سنت برادری تقریبا 50% اهل سنت برادری من از مجلس از مو من از نظر و نیاز از مو هم کارگرایشی هم نظر خوردنی والا کست اهل محله اهل شهر والا همی دوستای ما اهل سنت والا تمام شرکت شده ما از اونم بسیار ممنون و تشکر منم که اونا اتحاد بایچارگی اور اتحاد بین المسلمین و مظاهرش منا قد از مو کار منن درو من سبیلای مو من جلوسای مو من از مجلسای مو من نظر و نیاز مو دیگه خدا می
اتحاد می صبر رکسته منی از مو پاکستانی مزید تقویت دیده آمین. تاکه مو مملکت مو کسته انشالله امن و امان بشه و مردم پاکستان خوشحال باشه. داود آقا بسیار یک طبقه اکثریت کسته میخواه شما دوباره در چیز صدارت شیعه کانفرنس بینگرنه، چرا که یک سروی شده بود که فوتوی شما بود، از جواد رفیع هم بود، از عاشق صاحب هم بود که دور کدام از گناه خوب بود دیگه. اکثریت زیاد کسته نام شما را سر گرفته که شما کسته نه. ما بسیار زیاد تشکر منم. محبت زو آزادارای، محبت زو قومای ما، برادرای ما، دوستای ما، اهل علاقه، شهر والا، کویته والا، بلوچستانی یا پاکستانی یا فیسبوک دیگه دنیا سیل مونن نه. جی جی. برحال محبت های زونه است که من هماری قابل لایق میدانه که ما بازم یک دفعه دیگه بایم کستا خدمت یزید در بیبی فاطمه الزهرا دا کنم، خدمت در امام حسین علیه السلام را کنم. این خاص دنیا لحاظا ولی خاص مردم کستا نمیچله نه. صحیح. تا وقتی که انجمنا هیئتا اعتماد چی به حال نباشه برای او گروپی که او منتظمین شیعه کانفرنس جور میشنه مایا تاکه اعتماد زنا به حال نشده دیگه. او بسیار کستا لفظی طور پر ما گفته نمیتونم که مردم بگه که فلان بایا فلان نیا. ما بار دیگر یک بار دیگه باز میگم که عالی امی دو گروهی که مثلا خدمت کرده هستند اینا باید اعتماد مردم را آزاداره را اعتماد شد بحال کنند. اعتماد آزاداره کسایی که در جلوس شرکت نزد که او بحال شد و انشالله این جلوس بسیار دمو دگر خموره که دمو سابقه روایاتی که بسیار بسیار منظم بودن و ما امید مونم که انشالله اینا همت کنه دیگه. بازم بار دیگر ما میگم ما بسیار تشکر از دوستا که اونا کامنتس کردن که ما دوباره بایم، لیکن ای دا خاصی مردم نموشنه، دا خاصی دا فیسبوک بالخصوص جی جی. که مردم کنه دیگه. روشی بایا مو دیگه طریقه هم کستا خدمت ازی خانه رو میتونیم، خدمت قوم رو میتونیم. شما یک میچور شخصیت هستین داود آقا در موجوده دور کسته که ما مفهمی شما یک میچور شخصیت هستین، گپزدوی خیات دارین، کار کردین، شما تجربه دارین اور این چیزا که ضرورت شما زیاد است. شیعه کانفرنس از شما ری شخصیت را دکار داره، ضرورت داره دیگه. انشالله امید مونم که انجمنا که است شما را واپس که است دمو چیزه شما بحال مونه انشالله جور باشه که کاظم آقا مرا 2 سال پیش 3 سال پیش هم کافی از دوستان انجمنا آمدن مرا گفتن که شما دوباره کس باید رجوع کنید یا ما رجوع منید، شما باید دوباره خدمت انجام بدید. لہذا لیٹ سی که مطلب مردم هیئتا انجمنا قوما دوستا اینا چی فیصله مونن چی خواهش دارن دیگه. هرچی که دوستا قوما فیصله کردن ما یک فرد از سوسایتی هستم، یک من از سوسایتی من حیث یک انسان یک حاضره یک شیعه من زندگی منو لہذا ما روی خس قوم بال نمشرو دیگه. اگر تر موقع جور مشنا ما که مالی موجوده سیچویشن توق منم ای شیعه کانفرنس که ما در 2021 مارچ 2021 در 21 مارچ که ما را لکدو ما گفتیم ما دیگه تاول نما پیش نمورم که شما چون اختلافات بودن ما گفتیم شما کنو شما پیش بودن. صحیح. حالی در منه دی 5-6 سال مهانس لیمانه مگم این سروی کنیم منه پورا کویتا چی؟ منه ازادارا سروی که منه ازره مردم منه شیعه مردم منه اهل سنت برادرها کویتا والا کسته شما سروی کنیم. او اعتمادی که 6 سال پیش شیعه کانفرنس برای شهر داشت، برای سیکورتی فورسیز داشت، برای انتظامیه داشت، برای قوما داشت. حال اعتماد به حال کدوی شیعه کانفرنس شاید 10 سال بھی لگا. مزید همون بین شیعه کانفرنس کسته باید من مردم کسته روشناس شونه که فیصله بودن. ما فیصله میکردیم بسیار سوچ سمجھ که فیصله میکردیم که مفادات پورا کویت شهر باشه. یک جان تشکر کاظم آقا. جور باشین سر، خوش باشین. سجاد صاحب مهربانی شما هم سر بسیار تشکر که شما هم که است امروز وقت دادن برای چینل از ما بسیار اور تشکر. که شما انشالله آینده هم که است گپشپ میلگه انشالله در مختلف موضوعات که است. در خدمت قوم ما حاضر هستم. جور باشین سر. تhank you سر. سلامت باشید.